دوستان عزیزم، درود و مهر. امروز یک غذای سنتی داریم که بدون گوشته ولی خیلی خوشمزه است. هم سریع درست میشه، هم همه عاشق طعمش میشن. آخر ویدیو قول میدم دلتون بخواد همین الان درستش کنید. بریم که با هم دیگه طرز تهیه‌اش رو ببینیم. یک عدد پیاز رو به صورت نگینی ریز میکنم. این غذا برای 3 نفر در نظر گرفته شده. شما به اساس تعداد نفرات باید مواد رو کم یا زیاد کنید. من اندازه ها رو هم در طول ویدیو میگم، هم داخل دیسکریپشن نوشتم. داخل قابلمه مقداری کره حیوانی ریختم. عزیزانی که وگان هستن از هر نوع روغنی که دوست دارن میتونن استفاده کنن. بعد از داغ شدن پیاز ریز شده رو میریزم، هم میزنم و میذارم تا پیاز کمی نرم و شیشه‌ای بشه. ادویه‌های این غذا شامل زردچوبه، پودر تخم گشنیز، نمک و فلفل سیاه هستش. ببینید چون این غذا کشک داره، اگه کشکی که استفاده میکنید نمک داره، نمک این مرحله رو حذف کنید. هم میزنم و میذارم ادویه‌ها تب بخورن، عطر ادویه‌ها آزاد بشه. ما نیاز به گردو داریم که من از 100 گرم استفاده کردم. خرد شده 6 قاشق غذاخوری میشه. شما حتی میتونید از گردوی کمتری هم استفاده بکنید که این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. بعد از خرد کردن گردو رو به پیاز اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم به مدت 1 دقیقه با حرارت کم تف بخوره. واقعا تنوع غذای سنتی تو ایران خیلی زیاده و یکی از یکی خوشمزه تر، هر کدوم با یه طعم کاملا متفاوت. این کارجوش گوجه هم یکی از اون خوشمزه ترین هاست. یک قاشق غذاخوری رب به گوجه فرنگی نیاز داریم که به پیاز اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم تا رب تف بخوره، رنگ رب باز بشه. واقعا یک غذای عالی و فوق العاده خوشمزه. جای تک تک شما دوستان عزیز خالی. یک قاشق غذاخوری نعنا خوش نیاز داریم که نعنا رو اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم فقط در حدی که با بقیه مواد مخلوط بشه. نیازی به تفت دادن زیاد اصلا نیستش. 5 عدد گوجه فرنگی نیاز داریم که باید پورش کنیم که من با استفاده از دنده درشت رنده میکنم. شما به هر وسیله‌ای که دارین و راحت هستید پوره بکنید. بهتون پیشنهاد میکنم اگه دنبال غذاهای سنتی فوری و فوق العاده خوشمزه هستین، حتما این کالجوش گوجه رو درست کنید. مطمئنم هر کی بخوره عاشقش میشه. پوره گوجه فرنگی رو به بقیه مواد اضافه میکنم. زمانی که گوجه رو اضافه کردید باید هم بزنید و بذارید با حرارت کم به مدت 2 دقیقه تف بخوره. اگر عاشق غذاهای نونی هستین، این کالجوش گوجه بهترین گزینه است. ما نیاز به کشک داریم که من از 5 قاشق غذاخوری استفاده کردم و کشک رو رقیق کردم. مقداری آب جوش هم بهش اضافه میکنم. زمانی کشک رو اضافه کردی باید سریع هم بزنید تا زمانی که از دور شروع بکنه به حباب زدن. اگر هم نزنید احتمال اینکه کشک بریده بشه زیاده. من هم میزنم و بعد به مدت 20 دقیقه الی نیم ساعت بهش زمان میدم تا بپزه و جا بیفته. این هم از غذای خوشمزه و سنتی ما. امیدوارم شما مثل من از درست کردن و خوردنش لذت ببرید. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. اگر از این غذا خوشتون اومد یادتون نره ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا در کنار هم دستورهای سنتی جذاب دیگرم امتحان کنیم. تا ویدیوی بعدی مواظب خودتون و خوبی هاتون باشید. بدرود.